الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول اناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم و نفسی عباد الله به تقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا را به تقوی و رعایت دستورات الهی، رعایت واجبات و محرمات الهی توصیه می کنم و از خدای رحمان رحیم می طلبیم که همه ما را توفیق وصول به مقام متقین عنایت بفرماید. در خطبه های گذشته ما به شناختی کلی از قرآن پرداختیم و این آخرین نسخه شفابخش الهی که از جانب خداوند برای هدایت انسانها فرستاده شده از زوایای مختلف به نحو کلی مورد بررسی و شناسایی قرار دادیم و از این خطبه بنا داریم وارد حوزه معارف قرآن بشیم. تا به حال قرآن را از بیرون مورد مطالعه قرار دادیم. نحوه ورود قرآن بر قلب پیامبر، نزول از جانب خداوند و نحوه شکلگیری این کتاب و مضامینی که در این کتاب وجود داره و مباحث مختلفی که خارج از قرآن و پیرامون قرآن مورد دقت بود رو در ضمن 14 خطبه‌ای که گذشت مورد بررسی قرار دادیم و از امروز وارد پیام‌های الهی در قرآن میشیم. مهمترین پیامی که از جانب خداوند در قرآن برای مردم فرستاده شده و اون چیزی که گفته شده که در هر هفته در خطبه نماز جمعه پیرامون اون سفارشی بشه، توصیه‌ای بشه، این در همه جهان اسلام از زمان پیامبر تا کنون معمول بوده و در همه خطبه های نماز جمعه این مورد نظر قرار میگیره، بحث تقوا است. میبینید همه امامان جمعه خطبه رو با توصیه به تقوا آغاز میکنند. مهمترین پیام خداوند برای بشریت تقواست و خب ما این رو بنا داریم روش بحث بکنیم که تقوا چه ویژگی هایی داره و تقوا پیشگان متقین دارای چه مشخصاتی هستند. خب ما میخوایم خودمون رو محک بزنیم. ما بنا داریم که سعی کنیم به تقوا عمل کنیم، به تقوا آراسته باشیم و به عنوان یک فرد متقی در پیشگاه خداوند مطرح باشیم. این خیلی مهمه که ما بتونیم خودمون رو محک بزنیم، ببینیم آیا ویژگی های متقین رو ما در خودمون به وجود آورده ایم و آیا ما شایستگی اون رو پیدا کرده ایم که در پیشگاه خداوند به عنوان یک انسان متقی حضور پیدا بکنیم یا نه، و اگر نه خب چه باید بکنیم. ما دوست داریم خدا ما را به عنوان بندگان متقی خودش مورد ستایش و مورد پاداش قرار بده. چه باید بکنیم که به این مقام برسیم؟ لذا روی خود تقوا ما جلساتی رو بحث خواهیم کرد و اوصاف و ویژگی های افراد متقی رو مورد بررسی قرار خواهیم داد. ابتداءً این رو عرض بکنیم که در قرآن در 2 مرحله صحبت از تقوا به میان آمده. یکی قبل از ایمان و یکی بعد از ایمان. تقوای قبل از ایمان و تقوای بعد از ایمان.
ممکنه برای انسان تعجب پیش بیاد، ای کسی که هنوز مؤمن نیست، ایمان به پیام پیامبر نیاورده، این چطور تقوا در مورد او تصور داره؟ تقوای شخصی که هنوز ایمان به پیامبر خداوند نیاورده، این چطور؟ قرآن کریم این تعبیر رو هم درباره امت موسی علیه السلام، هم درباره امت عیسی علیه السلام، هم درباره امت پیامبر اکرم صلوات الله علیه به کار برده. ببینید قرآن میفرماید درباره مخاطبان پیام موسی علیه السلام، میفرماید ولقد آتینا موسی و هارون، ما به موسی و هارون اعطا کردیم، ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان و ضیاء و ذکری للمتقین. ما به موسی و هارون فرقان دادیم، اون فارق بین هدایت و ضلالت، اون کتابی که هدایت شدگان و گمراهان رو از هم جدا میکنه، به عنوان ضیاء روشنایی و ذکر اندرز للمتقین. یعنی این کتاب رو ما فرستادیم برای اینکه متقین رو دستگیری بکنه و متقین اینا کسانی که هنوز ایمان به موسی نیاوردند، اما خداوند میگه این کتاب و این پیامی که موسی آورد هدی و ذکرا للمتقین. این خب تقوای قبل از ایمانه. درباره عیسی علیه السلام و قفینا علی آثارهم به عیسی ابن مریم، بعد از پیامبران دیگه ما عیسی رو فرستادیم، مصدقا لما بین یدیه من التورات، که عیسی اون تورات، کتب انبیاء سابق، کتاب موسی علیه السلام رو و کتب انبیاء بنی اسرائیل رو که در پیش رو داشت تصدیق میکرد. مصدقا لما بین یدیه من التورات و آتیناه الانجیل، ما به عیسی علیه السلام انجیل رو دادیم، هدی و نورا و مصدقا لما بین یدیه من التورات و هدی و موعظة للمتقین. ما به عیسی علیه السلام انجیل رو دادیم برای موعظه و هدایت و تذکر للمتقین، باز هم کسانی که به عیسی هنوز ایمان نیاوردند، اما این کتابی که به عیسی دادیم برای آنها تذکر و هدایت خواهد بود. درباره امت اسلام می‌فرماید هذا، یعنی این قرآن، هذا بیان للناس و هدی و موعظة للمتقین. این کتاب کتابی است که برای مردم روشنگر هست و هدایت و موعظه هست للمتقین، یعنی باز کسانی که مخاطب پیامبر هستند و قرآن آمده که اونها رو هدایت بکنه، هنوز که ایمان نیاوردند، تعبیر متقین رو قرآن برای اونها به کار میبره. خب این چطور تصور داره که این کتب آسمانی، پیامی که موسی آورد، پیامی که عیسی آورد، پیامی که پیامبر اسلام آورد، اینها برای متقین هدایتگر هست؟ یعنی هنوز کسانی که ایمان به این انبیاء نیاوردند، اما اونها هستند که با این کتاب هدایت میشوند. در مورد قرآن باز شما میبینید این تعبیر رو، و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. این قرآنی که ما فرستادیم برای مؤمنین شفاست، برای مؤمنین هدایت است و ظالمان به واسطه این قرآن خسارتشون بیشتر خواهد شد. لا یزید الظالمین الا خسارا. یعنی این پیامی که از جانب خداوند داره میاد دو تأثیر در جامعه بشری داره، یه عده رو هدایت میکنه، یه عده رو گمراهتر میکنه و خسارتشون رو بیشتر میکنه. وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. بسیاری از این افرادی که در مقابل تو پیامبر اسلام هستند، آنچه که از جانب خداوند آمده برای اونها طغیان و کفر رو تزیید خواهد کرد و زیاده خواهد کرد. خب این به چه صورت قابل تصور هست؟ سعدی شعر زیبایی داره، میگه شمشیر نیک ز آهن بد چون کند کسی. کی میاد با آهن بد بخواد یه شمشیر خوب درست کنه؟ شمشیر نیک ز آهن بد چون کند کسی، ناکس
به تربیت نشود ای حکیم کس. باران که در لطافت طبعش دریغ نیست، در باغ لاله روید و در شوره‌زار خس. باران که از آسمان میاد، اصلا در طبیعت باران بالندگی و رشد وجود داره، اما بستگی داره به چه زمینی این باران میباره. اگه به زمین مستعدی بباره، در باغ لاله روید، و اگه به زمین مستعدی بباره، گل و ریحان از زمین بیرون میاد. اما اگه به زمین نامساعد بباره، از اونجا خس و خاشاک با این خارهای بیابانی، همون باران وقتی میاد در یک زمین مستعد گل و ریحان میرویانه، در زمین غیر مستعد در شوره‌زار میبینیم که خس و خاشاک و خارهای بیابانی از زمین بیرون میاد. همون بارانه، ولی در دو زمین دو تأثیر کاملا مقابل هم قرار میده. تقوای قبل از ایمان همینه، یعنی زمینه بشر، اون افرادی که دل صاف و دل پاک و دل حق پذیری دارند، این تعبیر به تقوا می شود، تقوای قبل از ایمان. اینها هستند که در برابر دعوت انبیا مؤمن میشند و دعوت انبیا برای اینها موجب هدایت و ان الذین کفروا، قرآن به پیامبر اکرم میفرماید کافران یعنی کسانی که این زمینه را ندارند و آمادگی پذیرش پیام حق را ندارند، سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. فرقی نمیکنه چه انذارشون بکنی چه انذارشون نکنی، اینها زمینهشون آماده پذیرش هدایت نیست. انذرتهم ام لم تنذرهم، چه انذارشون بکنی، پیام حق رو به اونها برسونی، چه نرسونی، اینا ایمان نخواهند آورد. انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. پس این تعبیر تقوای قبل از ایمان هست که اون زمینه آماده برای پذیرش پیام حق رو دارند یا ندارند. کسانی که دارای قلب پاک، ضمیر حق طلب، حق پذیر هستند، اینها دارای اون تقوای قبل از ایمان هستند که وقتی در برابر دعوت انبیا و پیام حق الهی قرار میگیرند، حق رو میپذیرند و هدایت میشوند. پس پیام موسی هدی للمتقین، پیام عیسی هدی للمتقین، پیامبر اکرم هدی للمتقین. این متقین کسانی هستند که زمینه پذیرش پیام حق رو دارند و وقتی در مقابل این پیام‌های الهی قرار می‌گیرند میپذیرند و هدایت میشوند. قرآن میفرماید که کان الناس امة واحده، مردم یک گروه یکسانی بودند. کان الناس امة واحده، امتی یگانه بودند. فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین و انزل معهم الکتاب بالحق لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیه. خب اگر مردم امت یگانه بودند، پیامبران اومدن اختلاف بین مردم انداختند، چون داره میگه کان الناس امة واحده فبعث الله النبیین مبشرین. پس پیامبران اومدن بین مردم اختلاف ایجاد کردند. خداوند که از اختلاف خوشش نمیاد، خداوند که طرفدار وحدت و عدم اختلافه. پس این چه نکته‌ای هست که قرآن میفرماید مردم کان الناس امة واحده فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین، که اومدن و بعدش حالا به این اختلافات بین مردم رسیدگی بکنن. اصلا اختلافی مگر بین مردم بود؟ و چی شد که با بعثت انبیا این اختلاف بین مردم افتاد که حالا انبیا بخواین اختلاف رو برطرف بکنن؟ این نکتهش رو مولوی خیلی زیبا بیان میکنه. میگه که حق فرستاد انبیا را با ورق، تا گزید این دانه ها را بر طبق. خداوند انبیا را با اون هدایت، با اون کتاب فرستاد. پیش از ایشان ما همه یکسان بودیم. قبل از اینکه انبیا بیان همه بشریت یکسان بود. کان الناس امة واحده. پیش از ایشان ما همه یکسان بودیم، کس ندانستی که ما نیک و بدیم. نیک و بد از همدیگه جدا نبود، همه مثل هم بودیم. چه انسان نیک چه انسان بد، به تعبیری که قبلا گفتیم، چه انسان با تقوا چه انسان بی تقوا، چه انسانی که ضمیر پاک داره چه انسانی که ضمیر پاک نداره، همه مثل هم بودن.
پیش از ایشان ما همه یکسان بودیم، کس ندانستی که ما نیک و بدیم. قلب و نیکو در جهان بودی روان. قلب اینجا منظور تقلبی، هم تقلب، هم انسان، افراد تقلبی، افراد که ضمیر صحیحی ندارن، هم انسان بودن، به ظاهر انسان بودن، انسانهای تقلبی. قلب و نیکو در جهان بودی روان، چون همه شب بود و ما چون شبروان. توی شب، تو تاریکی شب، یک کسی که زیورالات طلا داشته باشه یا زیورالات بدلی داشته باشه کسی متوجه نمیشه، چون هوا تاریکه، چشم نمیتونه ببینه که آیا این زیورالات طلای خالصه یا بدلیجات، تقلبیجاته. کسی متوجه نمیشه. قلب و نیکو در جهان بودی روان، چون همه شب بود و ما چون شبروان. تا برآمد آفتاب انبیا، گفت ای غش دور شو صافی بیا. وقتی آفتاب انبیا اومد، نور وقتی اومد، اون وقت بود که تقلبی و اصلی روشن شد. چشم داند فرق کردن رنگ را. وقتی نور اومد حالا چشم میتونه متوجه بشه. چشم داند فرق کردن رنگ را، چشم داند لعل را و سنگ را. دشمن روزند این قلابکان. افراد تقلبی، افرادی که انسان تقلبی هستند، انسان نما هستند، دشمن روزند. میخوان تو تاریکی کسی نفهمه که این باطنش چیه. دشمن روزند این قلابکان، عاشق روزند آن زرهای کان. قلب پهلو میزند با ضرب شب. وقتی شبه، طلای اون زیورات تقلبی با زیورات اصلی در کنار هم میشینند و یکسان برخورد میشن. قلب پهلو میزند با ضرب شب، انتظار روز میدارد ذهب. اون طلای اصلی میگه وایسا حالا روز بشه. با زبان حال زر گوید که باش ای مزور تا برآید روز فاش. انبیا کاری که بود اومدن و این نورانیت رو در جامعه آوردن، نور رو تابوندن. تا قبل از انبیا انسان ها یکسان بودن، کان الناس امتا واحده. اونی که باطن صاف و آرام و صحیحی داشت با اون کس که باطن پیچیده و ناصحیحی داشت، اینا کسی نمیفهمید فرقشون با هم چیه. وقتی دعوت انبیا اومد، اون باطنهای ضمیر و حق طلب جذب شدند. اون افراد ناحق و باطنهای ناصحیح در برابر دعوت انبیا موضع گرفتند و از هم جدا شد و این اختلاف در بین جامعه، اون وحدتی که بر اساس ناآگاهی و جوری باشه که حق و ناحق با هم مخلوط باشند، اون مطلوب نیست. باید در پیشگاه نور امت واحده‌ای باشه. پس این در واقع اون تقوای قبل از ایمان که اون زمینه و ضمیر صاف و حق طلبی است که در دعوت انبیا پاسخ مثبت به دعوت پیامبران میده. اون تقوای قبل از ایمان که تعبیرات قرآنیش رو گفتیم. و اما تقوای بعد از ایمان، یعنی بعد از اینی که افرادی که دارای اون تقوای قبل از ایمان بودند و به دعوت انبیا ایمان آوردند، حالا الان با این پیام‌های الهی چه برخوردی خواهند داشت و چه عملی در مقابل این خواهند داشت. آنچه که وجود داره، تقوا به عنوان یک حقیقت واحد و بسیط و ساده‌ای نیست، دارای مراتب مختلف هست، یه عرض وسیعی رو شامل میشه. از حد ادنا و پایین تقوا ما داریم تا اعلی مرتبه تقوا و این بینش هم بالاخره مراتب مختلفی هست. پایین ترین حد تقوا که قرآن میفرماید فاتقوا الله ما استطعتم، تا جایی که میتونید تقوای الهی رو پیشه کنید. این حد اقل تقواست که انسان به مقام تقوا دست بیابه، در حد توانایی و به رعایت دستورات الهی اقدام بکنه. این حد اقل تقواست. فرد متقیه و شایسته صفت تقوا هست، اما به این نباید بسنده بکنه. کسی که به مقام تقوا رسید، به مقام
متقی بودن رسید، این ابتدای حرکته. باید پیش رفت و تقوا مراتب متعدد فراوانی داره تا میرسه به اون اوجش که قرآن کریم میفرماید یا ایها الذین آمنو اتقوا الله حق تقاته. اون تقوایی که شایسته مقام الهی است، اون تقوا رو شما بهش برسید. اتقوا الله حق تقاته. کسی میتونه خدا رو عبادت بکنه، عبادتش هم انجام میده، اوامر و نواهی خدا رو عمل میکنه، اما به امید اون بهشته، دستورات خدا رو انجام میده، محرمات رو مرتکب نمیشه، واجبات رو انجام میده، چشم به بهشت داره. یکی از ترس اینه که گرفتار جهنم نشه. ما هفته قبل خوندیم دیگه که دوزخیان چه حالتهایی دارند، بهشتیان چه حالتهایی دارند. ترس از دوزخ کسی رو به تقوا و رعایت دستورات خداوند وادار میکنه، یا طمع به بهشت کسی رو به رعایت دستورات خداوند وادار میکنه. این تقواست. اما مرتبه بالاتر اونه که امیرالمؤمنین فرمود به خداوند ما عبدتک طمعا فی جنتک. من توی خدا رو که عبادت میکنم به طمع بهشتت نیست. ما عبدتک طمعا فی جنتک ولا خوفا من نارک. من که توی خدا رو عبادت میکنم از ترس جهنم نیست. خیلی از ما اگر مطمئن بودیم که بهشت و جهنمی در کار نیست شاید عبادت نمی کردیم. واقعیت اینه که اون طمع در بهشت و خوف از آتش بسیاری از انسان‌ها که آگاه باشند، انسان‌هایی که مطلع باشند، خود همینم مقام بالاییه. خیلی اصلا در این حدم شاید متنبه نشند، ولی خود همین که کسی به خاطر بهشت و جهنم به عبادت بپردازه و اوامر و نواهی خداوند رو اعتنا بکنه و بهش عمل بکنه، این مقام بالاییه، به حد تقوا رسیده. اما اینجا مرتبه اوله و مراتب بالاتر هست. مرتبه بالاتر اونه که امیرالمومنین میفرماید من به خاطر بهشت نیست که عبادت میکنم، به خاطر از ترس جهنم نیست که عبادت میکنم، بلکه خداوندا بل وجدتک اهلا للعباده فعبدتک. توی خدا کسی هستی که شایستگی عبادت داری. کاری ندارم به بهشت و جهنم. اگر بهشتی هم در کار نبود، اگر جهنمی هم در کار نبود، تو خدا بودی شایسته عبادت داشتی. این میشه اون حق تقاته، حق تقوا داشتن، نه به خاطر فرار از جهنم یا رسیدن به بهشت، بلکه به خاطر اینکه ما با خدایی مواجه هستیم که اصلا کسی وقتی به خدا فکر میکنه، شما این مناجات عرفه رو حتما خوندید، دعای عرفه رو، مضامین دعای عرفه رو آدم اگه دقت بکنه اصلا دیوانه کننده است. خدا با ما چه برخوردی کرده، ما با خدا چه برخوردی کردیم، نعمت‌هایی که خدا به ما داده که تو دعای عرفه اگر دقت کنید یکی یکی اونجا ابا عبدالله علیه السلام برمیشماره. خب وقتی آدم با یه همچین خدای مواجهه، اگر معرفت به همچین خدایی داشته باشه، اصلا دیگه بهشتی در کاره، ترس جهنمی در کاره. این خدا شایسته سجده کردنه، این خدا شایسته پرستشه، این خدا شایسته اطاعته. این میشه اون. ولی بله، فرشتگان، پیامبر اکرم میفرماید فرشتگان گفتند خدایا ما عبدناک حق عبادتک. ما فرشتگان هم به اون چنان که شایسته مقام توست عبادتو نکردیم. ما عبدناک حق عبادتک. به هر حال امیدواریم خداوند به ما توفیق بده که ما بتوانیم این معرفت رو به خداوند پیدا بکنیم و تقوا رو از اون حد اقل تقوا واجد باشیم و سیر بکنیم، اوج بگیریم، بریم به مراتب بالای تقوا انشالله. خدایا ما را با معارف قرآن کریم آشنا بفرما، به ما توفیق شناخت دین اسلام و عمل به احکام نورانی اسلام عنایت بفرما و ما را در زمره مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار
بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.